برام صناعي في دار الخمر اشتغل عوزني برام هنا اشتغل شیرینی اونه علی کنه طبقه پایین فرانسات پیش بره بتونم حداقل یه بخشی به بیل عباس زور کنم اپراتور یعنی ایتالان واقعا بیل عباس زور کنم این اگه بخواین امکانش هست خدیجه خانم، نباید زیاد نگران باشید. بدهش واقعا خیلی سنجیده. میدونم بتونید با عباس صحبت بکنید، رازیش کنید، شاید واقعا اون بخواد که بهنام آزاد بشه، چون گفت رفیق بهنام هم بوده. باید بهش هم زنگ بزنم. آره بهش زنگ بزن، بگو که بخش از پول آماده کردی که بری بهش بدی که اونم راضی بشه، به شما اعتماد پیدا کنه.
الو سلام آقا. آقا عباس خوبی؟ الو آقا عباس خوبی؟ ممنون خواهش میکنم. سلامتی حالتون خوبه؟ آقا عباس بخشین راستش من زنگ زدم خواستم یه موضوع نسید بگم. راستش یه چند روز ما با احمد یعنی رفیق بهنام چند روز یه پیله لیده هجوری کنیم خواستم منم ای بوه بخش ای پیلته بریم. آقا اصلا کار با مادر شوهر من نداشته بود، فقط موافقی پیله بخش بریمید تو با ما طرفی. اصلا مادر شوهر من کار باش نداشته بود. ما همون اول هم گفتم یه دشمن زندگی ما. راستش فعلا چه مقدار زیادی ندارم ولی کم حیبت تبی دیدم. خدا آقا عباس من الان دارم تلاش میکنم به هر در و دیوار ایزانم تا پیلتنه زور کنم. کسی چه هی بخش ای پیلتنه بریمید. اصلا هیچ کار با مادر شوهر من نداشته. آقا عباس بخش خود سی طوریه سیمان ما کلا پیلت نیترم کامل بدم. خود دشمن زنده ما اصلا کار به مادر شوهرم نداشته بود. من همون اول گفتم یه فقط خواست زنده ما نخراب کنه، هیچ وقت با بینام خوب نبی با ما خوب نبی، فقط این خواست زنده ما نخراب کنه. الان می ایگم یه بخشی به پیل ایال میدمت چه میال می اگه تو بینامم آزاد کنی ها هم یا کمه چمو ایطور پی و پیلت زیتری رسی. آقا عباس خوددونی پیلت خیلیه مبلغ زیاده چطور زورش کنم؟ میگم چه میدمه به نامم آزاد که حداقل اینطوری کمکم کنه. میخوام تینا نیتلو مادر شوهرتون دعوت به شما نقشه دارید. شرمنده خواهش کنم یه زن مندازم. با خدا نقشه در کار نیست. خانم نگاه رو خواهش کنم اون کار رو دارم. نه تمام. خدیجه خانم اصلا نگران نباشید. حالا شما که بخش رو پول اولو بهش بدین، خب کم کم که بهش بدین شاید خودش که قانع شد. نباید شما انتظار داشته باشید که همین اول کار قبول کنه. نه ببین نباید انتظار داشته باشید که همین اول عباس بره بهنامو آزاد کنه. اینجوری هم درست نیست. باید بهشون حق بدین. شما باید کم کم بهش پول. به نظر من چند بار که بهش پول بدی خودش دیگه مثلا به شما اعتماد میکنه. حالا فعلا برین این پولا هم بزنید رو بقیه پولاتون. چی شده خدیجه خانم؟ یعنی چی؟ مگه همینا پولاتون نیست؟ خدیجه خانم بیشتر بگردین شاید همینجا باشه پولاتون. خدیجه خانم بازم بگردین شاید جای دیگه گذاشته باشین پولاتونو. مطمئنم ممنون شده بگیرم اینو
میدونی بیم با اونو چه خوب کار شدم این چند روز نونم نیستشون هستن تو خاجی به سرام بریزم اما تو نخمونم خواهشی کنم سریع دفعه برسونی رو خدت نشست صدق رابو خيار صدق صدق الجديد وعطهم باللباس يصير صدق الجديد صدق الجديد سيتاي ليه سيخدر سب اینو واسه با جنون بود فراست حاجروني باتت اینو با جنون خب باتت ها فراست صحبت بگم شنو؟ دراشتم فراست صحبت بگم سيتي معصوم بیرون تصدیق بگم سوری بلا يا خدت يعني سوي فراست من به چند روزی باشونه دل خدمونی از صبح تا شویدم سر کار بیرون خب الان سنه بیا تصدیق بگم همینه بگو بیا معصوم تصدیق بگم بیرون سنه میدونی چی؟ مبروش خديته مبروش تعمل من بده کاری بعد اون طرف چی مال بنامه قاتل ها کار خوبی اینی هیچی نیسته تو تنی پیلام تو بنای خرفی چه؟ تا 10 سال هم که کار کنی تو نیتایی پیلونه چه صافن ایتونه نشستی من باید چیشه همینه هم مال کنم هی دام بینم دوی دوری کنه چه؟ اوسو بینم آدم گوه مبون نباد بی؟ نه چی بیتن اهلا بیتن پیچو بی؟ چه صافت؟ دنام با شو دیگه چه خوب نمیدم تو داری باید جمعه لباسی کیسه این همش پیده اون تو با از اینا باید از دلم خواست پیل خوندی حداقل به خاطر بینام اینه هیچی نیست برام سنا این پیده عاشقانه برام سنیگم
از اینا هم هر چی کار کنی مال منه. تو چی به من هم ده کار. کلام نزد. ایتونه شخص مرگ و فاکسونه. نگاه ایتون چه بردم؟ راست خود اسم با ایمدی سون رفتم. من اونه میهونه. خود سر نمید بگم. بیدهی دامن به اینا خود چی بردشون؟ ما چی بسونیم؟ احمد بیدن. اینی که بجید احمد بیدن. تو اما قدر چی؟ اما چی کاری می؟ بریرو چند میتونه این ناسکی میده تو؟ چیه؟ ناسکی دارم. تو مریسی شو بیری. تو مریسی چقدر؟ چطور بیری؟ بچه چی خبره؟ چطور من چطور؟ میگو چی میده خبره جلو؟ سی تو مریدو؟ چطور؟ تو بده آورده؟ تو بده آورده؟ بیر خود گولی می بیر خود آوردم جریان پیلاتون چی گفت؟ احمد بیدنی چی تو خود نمیزم روز کار کردم ما نقل پیله چی نکن؟ پیده خیلی نبود من مادر پیله نمازم مادر پیله بریسی من تو ربطی ناره به نام من داره کاره ازم تو به کار چه که ما آزادش کنه فقط یعنی سیزونش بده باز کن ببینیش کی؟ منو بتونم نه مثلا باز چی سری؟ ما خیلی به نماز ما در جوری چنین کارجوری که تو برای به نماز بگو من بره کسی نیفهمی خودت به داور کرد آزاد با حق و داره من تقافر خانم و من ربطی ناره اول پیش خمه یادم بلش کن اول پیش خمه یادم حدیثم خب من تو مغزو حدیثم بگو من بره کار میکنم خودت بندار وا به بندار نام تو دار نبود بندار کرد آزاد و بو هر کار کاری خیلی دارم خوب ببینم شما به نام من آزاد از آقای دیگه سخت باز پیله ببندم خدیجه بوده باز نمیره چه شوکا اشیاء عوضی سيكون خالدة قلعت شنو تيجي قلعت شنو خالدة سعدي لا شيء من تيجي ما داشتم ما بخاص دلت شانه دي خوش في خود كل في خود كل في خود كل انا بينا كنت تعرفي ها لباس چیزه دوست داشت یه کار نده بلانکو من نبا به نام آزاد کنیم من نبا به نام آزاد خب دلم دل این خواست آزاده بود بگی خواهد که کار بود بیده چی ندیده بیده از مال خدیده بیده خب بیده من بنام خدیده بله کارم طلب کارم بسکیش ایوسته بله کار طلب کار چی میارفت چی چی زنی بیده چی خیلی ایگو بیده من بینم هی خد خدیده هی بیده خدیده سی ایگو من باز بکن اصلا من رفتی داره همه بینام دارمو میبو بیز مگا بیا برادر خلیزا تو بخیلی بوزی کنی نالی یه هر رو هر چیز دکار کنی بیله زنه دابره منیم هونه چه خون چرا چه گو خاله خیلی سر چه بی بردابره فایده نار بزن بیا برادر نی خواه بس اینه بردابره چیزا نگیرم باز که از این نمیداره از چی میخوام ایگو من از این من از این دیگه نه من از این دیگه بردابره یه دابره مخو هر رو چی بخواستم راه من مستعد من دیگه نه توی خوش میشه و کار داری خوش کنم بدامه بزدم چه صفت بنيوتيهم ما خلينا دخل لا ميتون يا ده بنيوتيهم لا بطيء بعد نار هذا بخمر مش برمش برا داري هذا تشيكين برا داري برا خليهم انت زي هذا اسمه
بیا برو خدیجه خب من اصلا پیلش خواهم بیا تو خدیده هیزم باید میام سیسنیا هونشه باید خون دقیقه اذیت چیکنی واسه چیکنی اذیت نشو. من هر روز چیکنی من پیله چه بری من هر روز بلا سر شو خدیده هیزم باید میام بذار نگاه باید میام برات بذار چم سنا ليش نیلو باید میام واسه چیکنی خدیده خدیجه واسه چیکنی خدیده میام خدیده میام باید میام هذه واسه چیکنی بني واسه خدیده هونشه واسه دیگه خدیده اون کل چی کونه اصلا میگم خدیده ما برام بخوام بیاد من راه داره اسمع کن نیلم برش میرم اینو جهنم بعد رفته کاری که میشه خفه نیلم برش میگم نتونم برو هيك شو احنا سين قبل صدق من نیلم خدیده باید میام سيزني سيزني نیلم میام سيزني سیکم ببین این پیل بیشتر دام چی خدیده داری خدیده من ضبطش رو چرا دام سنة زعل اصلا كرر يا عروسة اصلا دام دام دوباره اشیاء جارد نه باش اصلا خاطر فیدال بعد تزی نه بعد ليش هو نمیخوام میخوام بس تدا میتونم باهات نشوی کاری درسته. سیزن ما چی چی بینم چی شده داشت درسته. منی نمیخوام همونی بلم کافه هستم انا واضح نیدم نیابد اساسي برادر بیا برات میخواد چه بیا برات نیابد بیا برات دیدم باید میام بیا برات وای هونه داره زنده داره نه کوی هونه داره زنده داره تمام بیا زنده اسمش و هر چی چند گازو تو فویل گو خرد بزن چه صافت ها بس بده همون روز اول رسیدیم احمد از ردام بیام میونه دونه تو همه بدانه یه سر میام خیلی بدن اصلا اومد کافش سعی بیش ما قرار بود چیزی برفتیم با بین این همه دردسر رو به کافان می‌چشیم و دار می‌خواستم با ماشین بیام ماشین نزدم بریم توی قلب شیره نی اونه علی کن طبقه پایین اونه علی نه میتونه سوی برام بخوام میتونه سوی برام خروج دو ما فهمت این اسم خود ده ما خطر مزای علی خوش علی خوش شو ما زين دیگه فقط وسیله تو اون امایی دیگه میتونه پایین میخواد ازار ما خیلی بعد دست بیاتم و پیامی اون دیگه خون برام ای چرا بو برام و دوستا و بیا نورو و بیا میرو من خواهم دیگه بیا کار میکنم جنش هم میدونه دیگه بابه اصلا تو دیگه نمیشه فرانسه بود حواس نیست بیا خواهی دیگه برای هر چیز زحمت چیز رو بابره بابا بابا نیست خراب نه هم بخیر اصلا نمیشه YouTube بس ده. Tamam. یافته بخوام اشاره جدیدی چی باعث است؟ اگه میخوای ساختمان اداره چرا بخوام الان من رفتم سکار یک کاری کنم که اجرای چه بخوام الان خب دیگه میره خمیس هم الان خب زورا خودم سکار میکنم زورا خودم سکار میکنم تو خلاص میگه فراسه هم بشه فراسه راحت کنم
چون واقعا طور نیست کار به نام انجام میدیم آباد مثلا خیلی خوب. زندگیت خوبه چه چی؟ زندگیت خوب حالا یه مشکل دیگه بود یه جایی کمکاری کرده یا چون خدای اتفاق اسمش اتفاق اختار نیست اختار تای فراسته بهتره خود راحتی ده احساس آرامش ده فقط بینام هستی حبيبي انا بط وش بهم يدانس انا بس انا اختنا رانك تورينيس تو به نام آزاد به نام نخمو کاری که آزاد چی خلان دو میرید راد انا از وقتی انا نارانه ولی تا بس لازم کنه عاد خلاص بنا آزاد و بنا دور همین اصلا که نه هم استام بزنید انت کنی عمل واقعا سخته بری زبا درون سخت بری تو با تورنيس بری زبا بری اختنا رانك بعد تقول انا راد وجهي يعني كان بيان هيك دروستي بتري ود دروسان بری زبا بری تو هیات ترکمیز که خود دستش بچش صورة أو يعني تبغى أبرني إذا بدنا راح أبرني بيننا أنا بدنا هذه سبعة أشيز دولار ما تشوف ها لا خب ده كان فرنسا ليش كده ده فيش ده برلين واحد تمام الموضوع زمان از دلش فرنسا ما برای ما